راسي ټول ورته سجده سو او یقین په پاک سبحان کو خپل خاور زموږ کعبه ده زموږ د پلار نیکۍ دیره ده راسي ټول ورته سجده سو او یقین په پاک سبحان کو ټول راشي افغانانو سي آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو ټول راشي افغانانو سي آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو زولنیکو لر نکم غلامان نو زن معلوم پټول جهان کو قسمات دل خانی کو مقبول کو نو زولنیکو لر نکم غلامان نو زن معلوم پټول جهان کو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو سو خوشاله ایا شمع وطن والا سی پښتون په یو سلاسه د پښتون تاریخ روشن کړو موږ به هلته سو خوشاله ایا شمع وطن والا سی پښتون په یو سلاسه د افغان تاریخ روشن کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت شو خپل ملي بیرغ روشن کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت شو خپل ملي بیرغ روشن کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت شو خپل خاوره د خپل ځان کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت شو خپل خاوره د خپل ځان کړو یو موټی یو قوت شو خپل خاوره د خپل ځان کړو
خپله خاوره زموږ کعبه ده زموږ د پلار نیکه دیره ده راسئ ټول ورته سجده سو او یقین په پاک سبحان کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا سلام احترامات قلبی خود خدمت خواهرها و برادرای خود در گوشه و کنار دنیا که هستین تقدیم میکنم. امید از جور صحتمند و آرام باشین. این برنامه دیورنجرگه تقریبا یک برنامه غیر مترقبه بوده برای از که هفته آینده ما عازم اروپا میشیم که مظاهرات سرتاسری اروپا را به اصطلاح ترتیب بدیم. فلحاظ ما گفتیم که بعض موضوعات را ما باید صحبت کنیم که تماما خواهرها و برادرای ما در سرتاسر اروپا از او آگاه باشند. پیش از اینکه موضوعات ما صحبت کنیم از تماما خواهرها و برادرای عزیز خود در سرتاسر دنیا که شما گله و گذاری میکنید که ما تلفن نمیکنم و شما ما معذرت خدمتتان تقدیم میکنم. باور کنین که هر کدامتان در قلب ما هستین، در فکر ما هستین، یعنی فکر نکنین که ما بی توجهی میکنم، اما ما معذرت خود میخوایم بر خاطر از این که سفرهای زیادی در پیش داشتم. ما با واشنگتن رفتیم، باز اینجا آمدیم، لس آنجلس آمدیم، باز پس فلوریدا، پس لس آنجلس. اینال بخیر بعد عازم اروپا میشیم. دیگه گلایتان سر چشم. انشالله ما وقتی که کارهای که روی دست از خلاص شد انشالله بر یک شما ما تلفن میکنم، اول شما را میگیرم. ما میخوایم که از بعض برادرها و خواهرایی که دیشب با ما تلفن کردن از اونا تشکر کنم. از برادر عزیز ما مارشال پاچا شنواری از بلژیم که در حق ما مهربانی کردن، تلفن کردن و شنواری صاحب انشاءالله ما همراه شما تماس میشم برای اینکه شما در بلژیم زندگی میکنین و برادرای دیگر رحمانی صاحب ما موضوعات مظاهره را در مقابل ناتو همراه شما صحبت خواهد کردیم و در این حال از همشری گرامیم نادر جان از فرانسه تشکر میکنم و در این حال از برادر گرامی ما پاچا استانگزی از شهر اسلو نروژ ما تشکر میکنم. بسیار مهربانی لطف کردین در حق برادرتان. نقطه اولی که قابل بحث است اوست که در برنامه گذشته ما برادرای گرامی و عزیز بلوچ ما سهم گرفتن و میز مدور برادرای بلوچ، برادرای عزیز گرامی بلوچ ما دایر کرده بودیم. نقطه قابل ذکر ایست که دکتر صاحب بور باور کنین که یعنی یک شخصیت دارن از نظر مبارزه، از نظر ملیگرایی و از نظر از این که چیزی را که میگه با او وفا میکنه. دیگه به این ترتیب ما شخصا از به اصطلاح پارتنرم یا رفیق و دوست عزیزم دکتر صاحب بور ما تشکر میکنم. گپی که میزنن در بالای گپ خود استاد هستن و نقطه قابل بحث ایست که فعلا ما همراه برادرای بلوچ ما انشاءالله برادرای سندی ما هم همراه ما یک جای میشن. ما یک تیم بسیار قوی لابیست به اصطلاح ما کش میکنیم که از نظر سیاسی کارهای خود در واشنگتن پیش ببریم و یک تیم بسیار قوی لابینگ به اصطلاح ما تشکیل دادیم. خصوصا این جانب در این قسمت بسیار فعال با همراه دکتر صاحب بور که یک خبر بسیار خوش است و این مظاهره را که ما به اصطلاح تدارک میکنیم با همکاری برادرای بلوچ ما خواهد بود. دیگه به این ترتیب ما و برادرای بلوچ یک جای سهیم هستیم در مبارزه علیه بی‌عدالتی دولت پنجابی آیسای. اولا ما میخواهیم که عملات پاکستان بالای افغانستان تقویه کنم. این راکت فایر کردنش و این تعرضش بالای خاک غیر افغانستان ما رو تقویه میکنم و در این حال
ویدیو کلیپی که راجع به محمد صلی الله علیه وسلم هنوز هم فعال است، او را به شدیدترین لعن تقدیم میکنم. و ما از شاغل اوباما شنیدم در ملل متحد در بیانیه خود که این کار دولت امریکا نیست و این یک کار یک شخص است. اما اگر شما مقایسه کنین در اینجا دبل پالیسی بازی میشه. اگر شما راجع به هولوکاست یا موضوعاتی که مربوط به یهودا است شما به اصطلاح شرایط را با وجود آوردین کسی تعرض کرده نتونه. اگر یک شخص امریکایی میخواد که یک ویدیو کلیپ راجع به محمد صلی الله علیه وسلم تیار کنه میگین که کار شما نیست دیگه. ما زودترین فرصت میخواهیم که این ویدیو کلیپ از جریان به اصطلاح خلاص شود و باید او شخصی که این کارم کرده او باید معذرت بخواه از تمام خواهر و برادران مسلمان ما در سر تا سر دنیا که بسیار یک موضوع بسیار مهم است برای ما باعث یک مسلمان. خبر خوش است که در برنامه گذشته ما ذکر کردیم که بعض روزنامه‌های پاکستانی به زبان دری و زبان اردو و زبان پشتو گفتن داخل خاک افغانستان میشد. او فعلا بند شده که آواز ما را به اصطلاح شنیدن که هر کسی که کار کرده وزارت اطلاعات کلتور است. ما از پیشتان تشکر میکنیم که به این موضوع توجه کردن برای که این روزنامه‌ای که از پاکستان می آمد بغیر از ایجاد تفرقه و بی‌اتفاقی بین افغان‌ها دیگه کار نمیکرد. خصوصا پلیسای ملی ما را و عسکرای اردوی ملی ما را بسیار به اصطلاح برشان التهامات را وارد میکرد که راستی نبود و ما خوش هستیم که این کار شد. موضوع مهمی که ما به اصطلاح برنامه را دایر کردیم در پالی از مظاهرات این بود که شاغل محترم کرزی در جلسه ملل متحد اشتراک کردند و یکی از صحبتاش این بود که رای حل معضله افغانستان وابسته به پاکستان است. ما نمیفهم که کرزی صاحب شما چی فکر میکنین یا چی نوع پالیسی شما طرح میکنین برای مردم افغانستان؟ شما مسئولیت دارین که از منافع والای مردم افغانستان دفاع کنین. شما تجربه دارین از سال 1947 که پاکستان تأسیس شده تا بالی پاکستان به غیر از این که دشمن سرسخت مردم افغانستان بوده و خاک افغانستان بوده، پاکستان کدام کار دیگر را برای مردم افغانستان انجام نداده. و این که پاکستان خاکهای ما را تسخیر کرده و بعد از رفتن انگلیسا و بنادر ما را، این موضوع علیحده است. هر روز شبکه آیسای افغانای او طرف خط دیرند، افغانای این طرف خط دیرند ما را به شهادت میرسانند. کرزی صاحب شما در حدود چند سال است، 11-12 سال است تقریبا شما در افغانستان هستین. شما گفتارتان تنها و تنها برای این نقطه اتکا داره که برادرای ناراض طالب ما و دولت برادر پاکستان ما حال روز نداریم. هر روز 200 نفر 300 نفر در افغانستان شهید میشه. همشیرای ما به اصطلاح بیوه میشه، اولادایشان بی پدر میشه، یتیم میشه. نه بجت ما ماند، نه سرک ما، نه بزنس ما، نه عسکر ما، نه پلیس ما، نه تعمیرات ما هر روز به تشویش مردم افغانستان زندگی میکنن. من یکی از دوستا در خیرخانه من پریروز گپ زدم، اونا میگن که ما نمیخواهیم که حتی 4 نفر یا 5 نفر یا 10 نفر یک جای راه بریم یا یک جای شویم در قسمت کابل یا در سایر ولایت ها، از خاطر که ما میترسیم که یک انتحاری بیه. ما شدیداً
مخالف این صحبتتان هستیم کرزی صاحب و در این حال شنیدیم که وزیر خارجه انگلستان شما را وادار میسازه که قرارداد استراتژیک که پاکستان امضا کنین. قرارداد استراتژیک یعنی چی؟ ما قرارداد استراتژیک که امریکا یا که جرمنی که ما امضا کردیم یا که هندوستان که امضا کردیم اونا معمولا بر افغانستان کمک کردن، چی از نظر ملکی، چی از نظر نظامی، چی از نظر صحی یا اجتماعی برای مردم افغانستان کمک کردن. شما قرارداد استراتژیک امضا میکنین، پاکستان 1 سال شده 1.5 سال شده سر افغانستان راکت میزنه و فضل و مرحمت خدا جرأت ندارن کار دیگر کنن بغیر از راکت زدن بالای خاک افغانستان. شما با او توجه کردین که اعمال ناشایسته پاکستان بالای مردم افغانستان و شما حال اعلان میکنین که شما باید قرارداد استراتژیک این بر ضد منافع ملی افغانستان است، بر ضد خواهش مردم افغانستان است. ما شدیداً این تقویه میکنیم. ما هیچ وقت به این کار رضایت نداریم و رضایت نخواهد داشتیم، چرا پالیسی پاکستان مشخص نیست، چی پالیسی نظامیش یا پالیسی سیاسی پاکستان در مقابل مردم افغانستان. شما حتی چطور جرأت میکنین؟ اگر شما توجه کنین هارون نماینده سیاسی پاکستان در ملل متحد است. وقتی که پیشنهاد افغانستان در شورای امنیت ملل متحد رسید، پیشنهاد پاکستان ذریعه آقای هارون ای بود که افغان ها بالای یکدیگر فیر میکنه و دولت پاکستان در او شامل نیست. قابل تعجب این نقطه است که از طرف دولت افغانستان کدام عکس العملی حتی نشان داده نشد. خصوصا وزیر صاحب خارجه وقتی که جنابشان ما دیدیم در ملل متحد، یعنی بیانیه که ایراد میکنن به شکل صحبت میکنن که حتی قوت سیاسی در پشت خود نداره. و دیگه ای که نماینده افغانستان در ملل متحد، آیا هو که آقای ظاهر تنین است اونا درک کردن که نماینده پاکستان در جامعه ملل متحد برای تمام جهانیان چی گفتن؟ ما هر روز این شرایط ناگوار سیاسی را که برای وطن عزیز خود میبینیم واقعا ما ناراضی میشیم و ما بسیار جگرخون و حیران میمانیم که کرزی صاحب شما به حیث رئیس جمهور مسئولیت شما در مقابل مردم افغانستان است. مسئولیت شماست که از خاک افغانستان دفاع کنین. مسئولیت شماست که از فرد افغانستان حمایت کنین. شما چند روز پیش در اثر راکت پرانی پاکستان یک مکتب خراب شد و بعضی همشیرای ما وفات کردن. حتی از وزارت خارجه یا از نماینده افغانستان ملل متحد یک آوازی بلند نشد. ما فکر میکنم که کرزی صاحبی با تمام احترامات که ما دارم، ما فکر میکنم حال شما باید در این نظر شوین 2 سال دیگه تان مانده که اشخاصی که بتونه امور سیاسی و امنیتی افغانستان پیش بره باید قدرت به دست از او برسه که ما بتوانیم که برای مادر وطن خود خدمت کنیم. اتفاقا میشه ما بهترین شرایط سیاسی را از بهترین شرایط سیاسی برخوردار بودیم در 11 سال
و ما باید از اون شرایط بعد اعظمش استفاده میکردیم، استفاده نشد و 1 سال و نیم مانده که قوای بین المللی داخل خاک افغانستان خواد باشه و ای که بعد از 1.5 سال چی میشه موضوع علایده است. شما حس کردین در ملل متحد دایم که شما تشریف می آوردین در ملل متحد توجه خصوصا امریکا به شما بود و شما دیدین که کسی توجه نکرد، کمی متاثر هم شدین و شما در ملل متحد وظیفه شما باید خواسته های مردم افغانستان، پرابلم های مردم افغانستان باید در ملل متحد به حضور تمام جهانیان باید ابراز می شد. اما ما متاسفانه چیزی را که یا عملات بیرحمانه پاکستان بالای ملت غیر افغانستان باید ذکر می شد، اما ما خواهش میکنیم که حداقل 1 سال 1.5 سال دیگه که شما هستین یک کار را خو انجام بتین و دیگه ای که ما اجازه نامه که به اصطلاح ما به شما ارسال کرده بودیم تا به حال ما جوابش نگرفتیم. از تمام مقامات عالی رتبه امریکا وقتی که ما مکتوب روان میکنیم ما به طور فوری جواب میگیریم، اما جناب محترم شما ما تا به حال کدام جواب نگرفتیم. دیگه امیدوار هستیم که شما اون مسئولیتی که برای مردم افغانستان دارین و اون مسئولیتی که مردم افغانستان شما را انتخاب کرده او را شما باید درک کنین و هرگز ما با شما موافقه نخواهد داشتیم که شما قرارداد استراتژیک با همراه پاکستان امضا کنین. به اصطلاح افغانستان میخواین که تسلیم پاکستان کنین. دیگه ما ایره شدیداً تقویم میکنم. خودم رفیقای ممیال بسیار تلفن ها از هر جای آمد به ما تلفن کردن و ایره با شدیدترین لعن ما تقویم میکنیم اگر این کار شوه و هیچ وقت ما او را طرفداری نمیکنیم. موضوعی که ما میخوایم راجع به او صحبت کنم بعد از این صحبت ها به اصطلاح موضوع مظاهرات است که ما اعلان کردیم به تاریخ 19 اکتبر مظاهرات دایر میکنیم، مظاهرات سرتاسری اروپا در مقابل ناتو که باز پسانتر ما نظریات شما خوارا و برادران خواهد گرفتم. قراری که با همراه بزرگان ما صحبت کردیم، دکتر صاحب جهانیار، انجینیر صاحب نظری، قیومی صاحب و سایر برادرها و خوارا ما به این تصمیم رسیدیم که تمام برادرایی که در جرمنی زندگی میکنن اونا تشریف بیارن در بن که حالا ما آدرسش اندازم تا ساعت 11 و نیم خود برسونن، چرا مسافه از بن تا مقر ناتو 1 ساعت درایو است، یعنی با موتر 1 ساعت میگیره که تا با مقر ناتو برسیم. و دیگه خوارا و برادرای عزیزی که میخواهند که در این مظاهرات سرتاسری اروپا اشتراک کنن مستقیم برند در مقر ناتو که ما آدرسش اندازیم. اگر امکان داشته باشم او اعلان پرتین صاحب. فرزا جان
با عرض احترام مجدد ما دوستا برادر عزیز ما گلبار قیام هم به اروپا خواد تشریف ببرن همراه یک جایی که مظاهرات سرتاسری اروپا را کلگی به خواست خداوند جل جلاله پیش ببریم. به اصطلاح یک احترام والا نشان بیده به مادر وطن و وظیفه ماست که ما از مادر وطن خود دفاع کنیم. چرا در این مقطع تاریخ خصوصا شرایطی که برای مردم افغانستان و بر افغانستان فعلا موجود است و این شرایط بهترین شرایط است. هنوز هم اول خداوند جل جلاله باز هم ممالک ناتو و امریکا در داخل افغانستان اونا هستند. ما بتوانیم خواستهای مردم افغانستان به گوش اینا برسانیم و چیزی که برای مردم افغانستان مهم است و خواستهای مردم افغانستان باید به گوش این ممالک برسه و ایتونه که یا براین باز همو شوروا و همو کاسه به اصطلاح دیگه به این ترتیب کاری که برادرها و خواهرایی که در دیرنجرگه کار کردن و این کارشان فقط معاذالله بوده، صرف به رضایت خداوند جل جلاله و خدمت به مادر وطن بوده. این بوده که در ظرف همین 2 سال 2.5 سال ما برادرها و خواهرای عزیز خدا از نظر سیاسی آگاهی سیاسی یعنی در مقابل فعالیت‌های پاکستان یعنی آگاه ساختن در این قسمت، یعنی که اگر همین فعالیت‌ها انجام نمیشد و ادامه نمیافت ممالک ناتو یا ممالک غریبی از افغانستان برآمدن، یعنی برای مردم افغانستان و کسایی که خدمتگار مادر وطن هستند بر اونا مشکل می بود خدا به شرایط ناگوار به اصطلاح عیار بسازن. اما فضل و مرحمت خدا حال مردم افغانستان داخل در خارج افغانستان اونا آماده هستند و اونا آگاه هستند که در مقابل بی‌عدالتی پاکستان و عملات پاکستان و ایسای بتونن چطور دفاع کنن. موضوعی که باید در نظر گرفته شود اوست که از تمام خواهرها و برادرای عزیز خود از سر تا سر اروپا تقاضا میشه که یک روزه برای دفاع از مادر وطن تشریف بیارن، اولادار، همشیرا، جوان، سرسفیدا کل باید اشتراک کنن. فقط کسایی که در جرمنی زندگی میکنن اونا به آدرسی که ما دادیم در بن تشریف بیارن. باز ما از بن حرکت میکنیم به طرف مرکز ناتو و کسایی که از سایر ممالک اروپایی میخواهند که بیاین به ناتو خود تا ساعت 1 بعد از ظهر در پیشروی مقر ناتو خود برسانند. ما تدارکاتی که ضرور بود او تدارکات ما گرفتیم در حدود 40 یا 45 شعار هم آماده شده و برادر عزیز و گرامی ما امی جان در قسمت فیلمگیری و این جریانات ما کاملا برودکاست خواد کردیم. مظاهره تماما خواهرها و برادرها را وقتی که تشریف میارن در مقابل پاکستان، چرا اگر اتفاق ما افغانها را ممالک غربی یا ناتو ببینه، من فکر میکنم که 100% با خواستای مردم افغانستان توجه خواهد کردن کی بسیار مهم خواهد بود. موضوع دیگه ایست که
ما به می ترتیب مظاهرات را داخل امریکا هم تدارک خواهد کردیم و این ما حال فعلا به تعویق انداختیم تا که انتخابات امریکا خلاص شود و بعد از او باز انشاءالله با کمک خداوند و دوستایی که در واشنگتن زندگی میکنند، در مریلند، در ورجینیا، باز ما یک مظاهری را در اوجه هم برا خواهد انداختیم. باز هم میگیم که این برنامه که ما فعلا امروز تیار کردیم صرف راجع به مظاهرات است و نظریاتتان ما میخوایم بگیرم که به چی شکل، همین شکلی که ما که دوستای عزیز و گرامی ما صحبت کردیم بهترین شکل شمی است یا شما نظر مختلف دارین، با شما تلفن‌هایتان ما میگیرم که نظر شما چی از این قسمت این مظاهره، یعنی مظاهره که ما تشکیل میتیم انشاءالله با تاریخ 19 اکتبر. ما میخواهیم که نظریات شما را بشنویم. موضوع دیگه که راستی خاطر مرا بسیار پریشان کرد، یک تعداد کثیری از خواهرها و برادرها از ایران تلفن میکنن و میگن که در اواخر بدماشای ایرانی افغانا را در جای گیر میکنه، دست و پایش مشکنانه و از ما خواستار کمک شدن. ما به این خواهرها و برادرای عزیز ما پیشنهاد کردم، یعنی فقط ما میخواهیم که صدای از این خواهرها و برادرای را که در ایران زندگی میکنن به گوش شما برسانم. این خواهرها و برادرایی که در اوجه هستن و اینا دولت زخمی، یعنی زخمی هستن و با کمک پولی ضرورت دارن. اگر شما میتونین که برشان کمک کرده برشان میتونین کمک کنین. ببینین که حالت افغانای ما در سر تا سر دنیا به چی حال است و کی شرایط بالای مردم افغانستان آورده، اینمی خلقی و این پرچمی. این حال کلشان ششتن در ممالک غربی و داخل افغانستان هم رفتن اوجه. این حال همی غریب غربه و خواهرای برادرای عزیز بیچاری ما در ممالک دیگه در ای عذاب هستن. ما این باید بگویم که شما همین پرچمی و خلقی که شما آمدین افغانستان رو به یال روز آوردین، از نظر تیوری سیاسی هم کدام تیوری نبود که به درد مردم افغانستان بخوره و دو چیز گپ میزدین، اصلاحات اردی و موضوع خانمام و دیقانا را از بین بردین و مثلا همشیرا هم کلش شما 40 روز نبود بالایشون آوردین و در یال روز کجا هستین شما؟ بیاین نه یالا بخزین دفاع کنین. به اصطلاح برادرای ما را کشتین و افغانستان داود خان از بین بردین، اشخاص ملی از بین بردین. این حال افغانستان به مو مزیقه دچار شده. شما دائما غرب تنقید میکردین و مقابل غرب بودین. شما حالا فعلا کلتان در ممالک غرب هستین و شما میفهمین که امو نظریاتی که مارکس و انگلز یاد داشت کل از او نظریات پوچ بود. از روز اول برای که کدام افتخارات ملی برای هیچ مملکت به وجود آورده نتانست و امروز همون کل نظریاتشون از بین رفت. و دیگه ای که ما میبینیم که خواهرها و برادرای ما به این حالت زندگی میکنه و اینا گریان میکنن در تلفن. ما دیگه کدام چیزی که نمیتونم بغیر از این که من نظر از اونا رو به شما بگویم. و دیگه موضوعی که کلدار پاکستانی بسیار در ولایت های نزدیک به خط دیورند ما بسیار زیاد در چالش است. ما چندین دفعه از رئیس بانک مرکزی ما خواستار از این شدیم که چالش کلدار را بند کنن، تا حال کدام کار نشده و امیدوار هستم که این چالش کلدار و آمدن
ریال در داخل خاک افغانستان این استاد شوه. این شما فکر کردین رئیس بانک مرکزی اگر $1 بیلیون که ماهانه در افغانستان به بر مصارف نظامی اگر این در افغانستان نباشه، شما میفهمید که آمدن از کلدار و ریال اقتصاد افغانستان ورشکست میکنه و شما قدر اسعار رو ندارین که او رو در جریان انداخته بتونین که قیمت افغانی را به اصطلاح ثابت نگاه کنه. دیگه به این ترتیب باز هم خواهش جدی ما شما ایست که شما چالش کلدار در این ولایت ها باطل اعلان کنین. شما چی میکنین کل روز در داخل بانک مرکزی؟ اصلا وظیفه عمدیتان نیست که شما بتونین که اقتصاد افغانستان حمایه و تقویه کنین و سیاست هایی را به وجود بیارین که بتونه که اقتصاد و پول افغانستان ثابتتر نگاه کنه. اما این آمدن لاریای ریال در داخل خاک افغانستان و چالش کلدار در داخل افغانستان کلش به نقص مردم افغانستان است و همین تبادله اجناس در این ولایت ها به کلدار میشه که فوق العاده خاطر تمام خوارا و برادرها را مشوش ساخته و اینا بسیار نگران هستند. موضوع دیگه ای که در بعضی ولایت های افغانستان یک تعداد اشخاص ملی وطن دوست قلبشان به افغانستان میتپه، اینا قیام کرده بودن در مقابل بی‌عدالتی پاکستان و همون نوکرای پاکستان که میاد داخل افغانستان و خوارا و برادرای عزیز ما را میکشه. یک تعدادشان در این اواخر به شهادت رسیدن. ما فکر میکنم که وظیفه والیا است که در این قسمت بسیار توجه جدی کنه که این برادرایی که قیام میکنن به اصطلاح توجه دولت داشته باشن. اینطور نشه که اینا قیام کنن باز اونا تنها بونن که این نوکرای آیسای به اصطلاح بیاین اونا را به شهادت برسانن. دیگه به این ترتیب ما توجه شما را به این موضوع جلب میکنیم. موضوع دیگه ای که اگر امریکا و ممالک غربی میبرای از افغانستان موضوعات بودجوی از این مطرح بحث می باشه و ما باید کاری کنیم که از نظر ملی بتانیم که همین ضرورت اشخاص نظامی و کادرهای نظامی خود مثلا ما پورا بتانیم که به این ترتیب ما توجه وزارت دفاع را به این نقطه معطوف می سازیم که اشخاصی که دیدیار شدن اونا باید پس دوباره به دولت جذب شوند و دولت افغانستان اونا صاحب منصبا یا اشخاص هستند که تجربه دارند در قسمت وظایف نظامی و در این حال موضوع اسکرهای پشکی هم باید اعلان شود که ما اسکرهای پشکی رو بتانیم که داخل اردوی افغانستان کنیم و طور از این که کدام مصرف بالای دولت افغانستان نباشه و در طویل المدت همین موضوع احتیاجی که ما با اساکر داریم این کدام فشار بالای دولت افغانستان دولت آینده افغانستان نباشه. دیگه به این ترتیب ما توجه شما را جلب میکنیم به این موضوع. دیگه موضوعی که باید با او ما میخواستم که این موضوعاتی که مهم است مثلا صحبت کنم. موضوعی مهم است که منافع ملی افغانستان و حمایت از خوارا و برادرای ما در آجندای سیاسی دولت افغانستان باشه و ای که تا بال سر از این کار نشده که چطور ما بتانیم که یک سیستم امنیتی را در داخل افغانستان با وجود بیاریم.
اشخاصی که موظف امنیت ملی هستن یا می باشن، اشخاص باشه که اونا روحیه بر ضد آیسای پاکستان داشته باشه و منافع ملی افغانستان در نظر بگیره و در این قسمت باید وظیفه شورای ملی است و وظیفه مشوران جو که در این قسمت اونا غور کنن. هر کسی را که روان میکنن ببخشید، هر کسی که روان میشه اونا باید در این قسمت باید تحقیق کنن که آینده مردم افغانستان در این قسمت در شامل است. دیگه به این ترتیب ما میخواهیم که به یک اعلان تجارتی بریم، باز پس ما ان شاء الله تلفن های شما را میگیریم.